چی شده؟ چرا به چشش نمیام؟ چرا عشق منو به خودش نمیبینه؟ پسر، عشق تو هم سطحش نیست و غریبه است براش. تو هم که هیچ وقت نشونش نمیدی. واسه همین نمیتونه ببینه. عشق این چیز حالیش نمیشه. هم سطح و غریبه. خب اینو تو میگی چون دوستش داری. اونم قبولش نمیکنه حتی اگه عاشقت بشه. اون کی عاشقم میشه؟ این مربوط به قلب آدم. نمیشه چیزی راجبش گفت. اون داره سمت یکی دیگه میره. خب نمیتونم تحمل کنم. هر کاری میکنم اما نمیذارم اون مال کسی دیگه ای بشه. داداش، تو عشق نمیشه کسی رو اجبار کرد.